سلام دوستای عزیزم. امروز اومدیم به منطقه 2 تهران، محله صادقیه، خیابون ستارخان و میخوایم با همدیگه قدم بزنیم و از این محیط لذت ببریم. به این محله که در غرب تهرانه در قدیم آریاشهر میگفتن که امروزه به صادقیه تغییر کرده. 2 تا فلکه داره، فلکه اول و فلکه دوم، که ما الان از فلکه دوم صادقیه به سمت فلکه اول داریم میریم. قدمت این منطقه برمیگرده به زمان ناصرالدین شاه قاجار. در سالهای دور به دلیل خوش آب و هوا بودن، این منطقه یکی از مناطقی بوده که مردم برای اقامت انتخاب میکردن و در سالهای اخیر با پیشرفت تهران این منطقه هم خیلی زود پیشرفت کرده و به حالت امروزی که داریم میبینین در اومده. شما تو این محله میتونید مغازه‌های مختلفی مثل صرافی، فروشگاه‌های لباس، آجیل و خشکبار، لوازم خونه و هر چی که فکرشو بکنید میتونید پیدا کنید. همچنین در این محله تعداد مراکز پزشکی، آژانس‌های مسافرتی، مراکز طب سنتی و ماساژ خیلی زیاده. اگر به دنبال خرید لباس هستید، این محله میتونه برای شما با وجود پاساژ گلدیس و افق توی فلکه دوم صادقیه و بازار سنتی ستارخان خیلی ایدئال باشه. من از هر 3 تا مرکز خرید قبلا ویدیو به صورت جداگانه تو کانال گذاشتم که میتونید برید و اونها رو ببینید. این منطقه همونطور که میبینید خیلی شلوغه. یکی از دلایلش دسترسی خیلی خوبی که داره. از اینجا به راحتی میتونید با مترو، اتوبوس و تاکسی به هر جای تهران که دلتون میخواد برید. فروشگاه شهروند، میدون میوه و تره بار و کلی بانک که میتونم به جرئت بگم تقریبا دیگه یک شعبه همه بانک‌های ایران تو این محله هستش که همین باعث شلوغی این منطقه شده. اگر به دنبال رستوران و فست‌فودهای معروف هستید، باید بگم صادقیه یکی از محله‌های مخصوص رستورانگرد هاست و کلی کافه و فست‌فود و رستوران داره که از معروفترینشون میتونم به پیتزا زیتون، پرپروک، پیتزا سیب اشاره کنم. در رابطه با قیمت آپارتمانم باید بگم این محله به دلیل دسترسی خیلی خوبی که داره آپارتمان‌های نوساز زیادیه و در سالهای اخیر تعداد آپارتمان‌های نوساز خیلی زیاد شده. قیمت زمین و ملک تو این منطقه متوسط رو به بالاه. چند سال پیش هم می‌خواستن اولین مونوریل ایران رو تو این منطقه رو اندازی کنن که فعلا ازش خبری نیست.
شما برای رسیدن به این منطقه، به این محله، کار خیلی آسونی دارید. فقط کافیه به مترو خط 2 تهران برید و ایستگاه مترو صادقیه پیاده بشین و با حدود 5 دقیقه پیاده‌روی به میدون صادقیه یا همون آریا شهر برسین و وارد این خیابون بشین. همچنین از اتوبوس و تاکسی که منتهی به میدون صادقیه هم میشن میتونید استفاده کنید. خیلی ممنونم که مثل همیشه ما رو حمایت میکنید و با کامنتاتون به ما انرژی میدین. اگه هنوز سابسکرایب نکردین این کانال رو، برید و سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. Onu alacağım.